تکنولوژی بی‌نظیری که دشمنان از شنیدن نامش هم هراس دارند. سامانه‌ای که ایران را به یکی از قدرت‌های برتر در جنگ الکترونیک تبدیل کرده. با ما تا انتهای ویدیو همراه باشید. یک عملیاتی رو که تا الان ازش اسمی به میان نیاوردیم. بعد از ضربات موشکی با تجهیزات ویژه‌ای که از قبل آماده کرده بودیم، یک عملیات مهم جنگ الکترونیک رو آغاز کرد. آفتوبازا یکی از پیچیده ترین و موثرترین سامانه های جنگ الکترونیک روسیه که حالا در اختیار ایران قرار گرفته. این سامانه یک سیستم رهگیری و اخلالگر الکترونیکیه که به طور خاص برای مدیریت و مختل کردن سیگنال های رادیویی و الکترونیکی طراحی شده. آفتوبازا می تواند سیگنال های رادار، ارتباطات نظامی و حتی سیستم های کنترل پهپادها و موشک ها را شناسایی و از کار بیاندازد. حتی برخی از خبرگزاری ها درباره عملیات وعده صادق 2 گفتند ایران با سیستم های جنگ الکترونیک توانسته به راحتی سیستم های پدافندی صهیونیستی ها را از کار بیاندازد و حمله خود را آغاز کند. نیروی هوافضای سپاه پاسداران با عملیات قهرمانانه و شجاعانه خود انتقام بسیاری از جنایت‌های رژیم صهیونیستی رو گرفت. آفتوبازا در میدان نبرد همانند یک ابزار نامرئی عمل می‌کند که می‌تواند تمامی سامانه‌های دشمن را از کار بیاندازد. در عملیات‌های نظامی زمانی که دشمن به پیشرفته‌ترین سامانه‌های هدایت و ارتباط خود متکی است، یک لحظه قطع ارتباط می‌تواند کل مأموریت را به شکست بکشاند. مانند حمله کودکانه عبری زبانها به ایران که آب از آب تکون نخورد. آقا دیشب چی شد؟ والله خبر خاصی من نداشتم و خواب بودم. سرم به من خواب بودم SMS داد که بابا که ترق و دروغه. یکی از جذابترین ویژگی های این سامانه توانایی تطبیق سریع با شرایط جدید است. یعنی اگر دشمن فرکانس های خود را تغییر دهد، آفتوبازا در لحظه خود را به روز رسانی می کند و همچنان تسلط کامل خود را حفظ می کند. خیلی از تحلیلگران نظامی آفتوبازا را به خاطر همین به روز رسانی های سریع جزو بهترین سیستم های جنگ الکترونیک جهان میشناسند. همه هواپیماهای بدون سرنشینی که روی منطقه عین الاسد در حال پرواز بودن، اینها رو برای لحظاتی از کنترل آمریکایی خارج کرد. آفتوبازا با استفاده از یک سری آنتن‌های قدرتمند و گیرنده‌های حساس می‌تواند سیگنال‌های رادیویی و الکترونیکی دشمن را تا فواصل بسیار دور شناسایی کند. برد عملیاتی آفتوبازا در نسخه‌های روسی حدود 300 کیلومتر اعلام شده. با این حال نسخه‌های بومی سازی شده توسط ایران احتمالاً این برد را افزایش دادند. اگرچه شاید نتوان گفت که برد آفتوبازا تا اسرائیل نرسد، اما در ترکیب با دیگر سامانه‌های الکترونیکی و دفاعی ایران این سیستم میتواند نقش حیاتی در عملیات‌های منطقه‌ای و حتی فرامنطقه‌ای ایفا کند. تقریبا اندازه موشکیه که ما دیروز توی سوم خرداد دیدیم. موستر و این چیزا هیچ دیگه نداره. نه هیچ نداره. فقط خودش و خودش. همه رو اصلاح کرد. بفرمایید چیز جدید ساخت. جدیده دیگه سرنده جدیده دیگه. در سالهای اخیر ایران به این سامانه دست یافته و آن را در نیروهای مسلح خود به کار گرفته. تصاویری از انتقال این سامانه در بزرگراه یاسینی تهران منتشر شده که نشان دهنده حضور آن در ایران است.
یکی از ویژگی‌های برجسته آفتوبازا توانایی آن در مقابله با پهپادها و جنگنده ها. حتی جنگنده F-35 آمریکایی که به عنوان پیشرفته ترین جنگنده جهان شناخته میشه، ترکیب آفتوبازا با دیگر سامانه‌های جنگ الکترونیکی ایران میتواند تهدیدی بزرگ برای F-35 باشد. لینک ارتباطی اونها و لینک تصویر اونها رو ما بین بردیم. یعنی این خیلی امریکایی‌ها رو مرعوب کرد. قبل از تماشای ادامه ویدیو حتما کانال عجایب نظامی رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای جذاب بعدی رو از دست ندید. نقطه قوت آفتوبازا نسبت به دیگر سامانه‌های جنگ الکترونیک عملکرد مستقلشه. این سامانه نیازی به مداخله مستقیم انسانی نداره و میتونه به صورت خودکار تهدیدات رو شناسایی و خنثی کنه. علاوه بر این، هزینه نگهداری و بروزرسانی آفتوبازا در مقایسه با سامانه‌های مشابه غربی بسیار پایین‌تر است که این موضوع نیز بر مزیت اقتصادی آن هم می‌افزاید. باور کردنی نبود. من یادم یه روزی این رادار رو خب روشن کردیم و استفاده کردیم، اولین بار هدفهایی رو می‌گرفتیم. برای خودمون هم باور کردنی نبود که مثلا این که داریم می‌بینیم یکی از ویژگی‌های جذاب آفتوبازا که کمتر به آن پرداخته شده عملکرد پنهانکارشه. این سامانه برخلاف بسیاری از سامانه‌های جنگ الکترونیک به صورت غیر فعال عمل می‌کند. یعنی خود سیستم سیگنالی ارسال نمی‌کند که قابل شناسایی باشد. این ویژگی باعث می‌شود که آفتوبازا برای دشمن نامرئی باشد و نتواند به راحتی موقعیت آن را شناسایی کند. آفتوبازا میتواند اطلاعات موقعیتی اهداف را به سامانه‌هایی مانند باور 373 یا سامانه تور منتقل کند. این هماهنگی باعث می شود که سرعت واکنش نیروهای دفاعی افزایش یابد و احتمال انهدام اهداف دشمن بیشتر شود. هذا هو المشهد في سماء غزة الآن. هذا هو المشهد تماما. عدد كبير من الصواريخ في قلب. این سامانه نه تنها قادر به ایجاد اختلال است، بلکه میتواند سیگنال های جعلی تولید کند تا دشمن به اشتباه بیفتد. برای مثال آفتوبازا میتواند سیگنال های ارسال کند که نشان دهد یک هدف نظامی در موقعیت دیگری قرار دارد، در حالی که واقعیت کاملا متفاوت است. ما اینها رو از کنترل اونها خارج کردیم و این هواپیماها دیگه از کنترل اونها، موقعی که لینک اونها زده شد، تصویر اونها زده شد، اصلا سیستم اونها رو کاملا به هم ریخت. این قابلیت‌های جنگ روانی یکی از ویژگی‌های برجسته و متمایز آفتوبازاست که آن را به یک ابزار تاکتیکی و مؤثر تبدیل کرده. در واقع آفتوبازا با استفاده از فناوری‌های پیشرفته الکترونیکی دشمن را در یک محیط بی‌نظم و بی‌ارتباط قرار می‌دهد و امکان هر گونه هماهنگی یا واکنش مؤثر را از آنها می‌گیرد. ایران پس از دریافت این سامانه از روسیه نه تنها به استفاده از آن اکتفا نکرد، بلکه با تحقیقات گسترده و تلاش‌های مهندسی نسخه‌های بومی شده آن را تولید کرده. سامانه‌های بومی ایران اکنون قابلیت‌هایی دارند که حتی نسخه‌های اصلی روسی نیز از آن برخوردار نیستند. اون چیزی که ما در صحنه، خود من نشسته بودم در مرکز کنترل فرماندهی، وضعیت رو داشتم می‌دیدم، به نظر میرسه که ضربه روحی که امریکایی‌ها و نظامیانشون که پای سیستم بودن خوردن، از ضربات موشکی شاید انقدر ضربه نخوردن تا این عملیات جنگ الکترونیک که همه پهپادهای این دفعه کنترل اونها خارج شد. به نظر شما ایران در حوزه موشکی قوی تر است یا جنگ الکترونیک؟ حتما دلیل و نظرهای خود را در بخش کامنت ها بنویسید.